درد دلای دختره دل جماعت و سوزون، حتی صدای گریه بعضی رو آسمون رسون. رقیه که تو دامنه، رقیه که تو دامنه، هم صحبت سر تو بود، هم صحبت سر تو بود. یه جورایی نازت میکرد انگار که مادر تو بود، انگار که مادر تو بود. نمیدونم دختر تو چطور نگاش کرده بودی،